سلام و درود، با شما هستم. با ادامه دوره طراحی پلن معاملاتی قرار هستش که در این ویدیو بپردازیم به هدف گذاری منطقی و درست برای ترید. پلن معاملاتی طرح ریزی میشه برای اینکه شما رو به یک مقصدی و یک هدفی برسونه. در کل زندگی هم این مسئله صادقه و شما برای رسیدن به هر هدفی یک پلنی طراحی میکنید. حالا این پلن میتونه نوشته شده باشه یا تو ذهن شما قرار گرفته باشه. ولی در ترید ما نیاز داریم که برای اینکه یک پلن موفق داشته باشیم در ابتدا یک هدف گذاری درست رو انجام بدیم. متاسفانه توی سوشال مدیا دیده میشه که این هدف گذاری بعضاً منطقی نیست و این قضیه میتونه باعث این بشه که شما ریسک های زیاد انجام بدید و کارهای خطرناک انجام بدید. منظور من از هدف گذاری درست و منطقی چیه؟ اگر بخوام چند تا مثال براتون بزنم، بارها دیدیم که توی سوشال مدیا یک ویدیوی اومده، یک استوری اومده که یک فردی حسابش رو توی یک ترید 20% افزایش داده، حسابش رو ظرف 2 روز 100% رشد داده، یا این که با یک سرمایه گذاری حسابش رو 10 برابر کرده و الی آخر. امثال این مثال ها زیاد هستن و من نمیخوام زیاد و بیشتر از این در موردش صحبت بکنم. نکته‌ای که وجود داره این هستش که سود منطقی چقدر هست. اگر ما ماهیانه یا روزانه چقدر سود بکنیم به متوسط بین المللی و متوسط سود تریدرهای متوسط توی دنیا چقدر نزدیک میشیم. این عدد برای سنجیدن چه عددی هست و ما از کجا بدونیم این سودی که کردیم منطقی هست یا نه. معیارهایی که شاید کمتر بهتون معرفی شده رو میخوایم توی این ویدیو بررسی بکنیم، بپردازیم به بهترین تریدرهای دنیا و بهترین کمپانی‌های دنیا، ببینیم میزان ریسکشون چقدره، میزان پروفیتشون چقدره، چقدر در ماه سود میگیرن. اگر شما متوسط روزانه چقدر سود بگیرید، امکان این رو دارید که توی این کمپانی ها استخدام بشیم. برای این میتونیم بگیم که هدف گذاریمون رو میتونیم منطقی تر بکنیم و پلنمون رو میتونیم نزدیک تر بکنیم به واقعیت و منطقی بودن. در خصوص این موضوع اسلایدی آماده کردم که اجازه بدید از رو براتون بخونم. هدف گذاری منطقی: در نظر داشته باشید هر رشته و هر شغلی یک حد میانه درآمد دارد و اگر شما انتظارات بیشتر از توان آن شغل را داشته باشید و انتظارتان برآورده نشود، دچار یأس و ناامیدی خواهید شد. این حد درآمد را نباید با عددی کمی بر حسب تومان یا دلار سنجید، بلکه درصدی از سرمایه اولیه خود خواهد بود. بیشتر صحبت بکنم، اولا که جمله آخر رو خدمتتون بگم که ما اگر متر و معیارمون رو بیایم بگیم که یک فردی داره ماهیانه 10 میلیون توی بازار ترید سود میکنه یا 100 میلیون، اصلا بیانگر منطقی بودن مقدار سنجش و معیار سنجش نیست. چرا؟ به خاطر اینکه 10 میلیون ماهیانه درآمد میتونه از بودجه 10 میلیونی باشه یا 10 میلیون درآمد میتونه بابت بودجه 100 میلیونی باشه. برای اینکه یک استانداردی داشته باشیم که همه شما عزیزان و خود من متوجه بشیم که چه عددی وجود داره و قابل لمس تر باشه، ما از درصد استفاده میکنیم. پس چی شد؟ اینکه یک فردی چقدر و چند دلار داره از بازار در میاره اصلا مهم نیست. مهم اینه که چند درصد از سرمایه‌اش رو داره سود میگیره. پس ما به هیچ عنوان دیگه وارد فاز درآمد دلاری مقداری نخواهیم شد و میریم سراغ بحث درصد و سر و کارمون از این به بعد با درصد هستش. میتونیم بگیم این تریدر داره ماهیانه 5% سود میگیره، اون یکی تریدر داره ماهیانه 6% سود میگیره. حالا شاید مقدار دلاری اون تریدری که داره ماهیانه 5% سود میگیره بیشتر باشه، یعنی حجم سرمایه سنگین‌تری رو خروجی بگیره و تریدر شماره دوم 6%ش مبلغ کمی باشه، ولی از نظر بیشترین سود
گرفته شده از پلن، تریدر دوم میتونه اول باشه، به خاطر اینکه داره بیشترین سود رو از نظر درصدی میگیره. امیدوارم که منظور من رو متوجه شده باشید و من تونسته باشم مطلب رو خدمتتون انتقال بدم. پس ما کلا دیگه از اینجا به بعد با درصد کار داریم. در ابتدا من در پاراگراف اول نوشتم که در نظر داشته باشید که هر رشته و هر شغلی یه حد میانه درآمدی داره. یعنی چی؟ یعنی درآمد پزشکان عمومی تقریبا مشخصه. ما اگر یک نموداری داشته باشیم از مینیمم و ماکسیمم، یه حد میانه میتونیم بگیم که در سال 1404 این عزیزان ماهیانه انقدر درآمدشونه که این رو بایستی به تومن بگیم، برخلاف اون چیزی که در ترید هستش. یا در مورد با کاسب‌های عزیز باید بگیم که این مغازه، حالا میتونه مغازه پارچه فروشی باشه، با میزان بودجه به طور مثال 2 میلیون یا 2 میلیارد تومان، البته 2 میلیارد تومان خیلی باید بیشتر هزینه بکنید چون شما بتونید یه مغازه‌ای بزنید، داره ماهیانه انقدر میلیون در میاره و شما باید معادل سازی بکنید که مبلغ تومانی خروجی و پروفیتی که گرفته نسبت به سرمایه‌ای که گذاشته، هزینه در رفته چند درصد هستش. اگر این حساب کتابا رو بکنید برای شغل‌های مختلف، حالا میتونه این شغل پوشاک باشه، میتونه سوپرمارکت باشه، میتونه قصابی باشه، میتونه انواع و اقسام شغل‌هایی که هستش باشه، شما اگر میزان سرمایه‌ای که فرد گذاشته توی اون شغل حساب بکنید نسبت به درآمدش، اکثر شغل‌ها به یه عددهایی میرسید و به اجازه بدید من بهتون بگم چه عددهایی میتونه بشه. اگر مالیات رو کم بکنید یا اگر که هزینه ها رو کم بکنید، مخارج رو کم بکنید و سود خالص رو بخواید حساب بکنید و تورم هم لحاظ بشه، شاید میانگین سود یک فردی که داره کاسبی میکنه توی حد میانه ماهیانه 3 الی 4% باشه. این عددی هستش که من تقریبا توی محاسبات دستی خودم بهش رسیدم. حالا شاید دارم یک مقدار اشتباه هم میگم، یعنی یک ضریب خطایی هم میتونید برای من لحاظ بکنید. بخشی از شغل ها میتونن درآمد بهتری رو لحاظ بکنن، بخشی از شغل ها میتونن درآمد کمتری رو داشته باشن. یعنی یک فردی که داره توی صنعت ساختمون ملک میسازه و میفروشه، اگر در ابتدای سال بیاد 20 میلیارد 40 میلیارد سرمایه بذاره و شروع بکنه به ساخت یک ساختمون 3 طبقه و 6 واحدی و بعد از 1 سال الی 2 سال وقتی که میخواد واحدهاش رو بفروشه، شاید اون 30 میلیاردی که در ابتدای سال گذاشته بعد از 1 سال بشه 60 میلیارد و پیش خودش فکر بکنه که من 100% پولم رو رشد دادم طی 1 سال. ولی اگر بیاد یک نگاهی بکنه، یک تورم رو نگاه بکنه، میبینه که اگر اول ماه و اول سال سرمایه‌اش رو دست نمیزد و اصلا ساختمون نمیساخت و با همون مبلغ میرفت طلا میخرید، با همون مبلغ میرفت دلار میخرید، با همون مبلغ میرفت ملک میخرید توی یک روز، بعد از 1 سال پولش به همون پولی که الان داره نزدیک میشه. و یه مازادی اینجا اتفاق افتاده بابت اون ارزش افزوده و کاری که کرده، اون میشه پروفیت این فرد. یعنی باید تورم و تمام عامل هایی که باعث میشه سرمایه بیشتر از اون چیزی که هست نشون داده بشه حذف بشه. اگر اون هم حساب بکنه میبینه که بله ماهیانه بین 3 الی 4% تونسته سود بکنه. خیلی از المان ها دخیل هستن: میزان سرمایه، سختی کار، مهارت و الی آخر. ولی عدد نرمی که ما میتونیم نگاه بکنیم بین 3 الی 4%. حالا اگر یک شغلی خیلی خوب باشه ما میتونیم عدد 10% هم براش داشته باشیم، یعنی شغل هایی که واقعا ارزش کار دارن و با میزان سرمایه‌ای که شما میذارید برداشت خوبی میتونید داشته باشید. بهش میگم پی به ای، میزان پروفیت به سرمایه اولیه. اگر زیاد باشه تو بعضی از شغل‌ها شما میتونید عدد 10% رو هم ببینید. ولی خب همیشه که ما بهترین رو نداریم و میتونیم از اون ور مینیمم رو هم نگاه کنیم. یعنی بعضی از شغل‌ها حتی درآمدشون زیر 1% ماهیانه، یعنی 1% کل سرمایه‌ای که گذاشتن هم نمیتونن بگیرن و به زور شاید بتونن
هزینه ها رو پرداخت بکنن. بس سر این قضیه زیاده. بالاخره ترید هم به عنوان یک شغل ما بایستی دو تا چارتایی داشته باشیم، پلن قراره طراحی بکنیم. خب این پلنی که قراره طراحی بشه برای پروفیت ماهیانه چند درصد طراحی میشه و اینجاست که یه عددگذاری منطقی ما باید تو ذهنمون داشته باشیم و یه سری اعداد رو توی ذهنمون آداپته بکنیم که بتونیم بر اساس میزان سرمایه و میزان ریسک و میزان توانی که از سرمایه میخوایم یک پلنی رو طراحی بکنیم. پس این موضوع خیلی میتونه برای ما مهم باشه. در ادامه نوشتم که در هر رشته بهترین ها وجود دارند که شما میتوانید با تلاش خودتان را به آن رکورد نزدیک بکنید. در ورزش رکورد جهانی المپیک وزن برداری یک ضرب 225 کیلوه، شاید الان تغییر کرده باشه نمیدونم، ولی من برای مثال نوشتم که شما با تلاش ایشالله که به این رکورد میتوانید دست پیدا بکنید. اینجا من یک طعنه زدم. این طعنه چیه؟ من اومدم ماکسیموم رو گفتم تا این منطقه تو ذهن شما شکل بگیره. ببینید شما وقتی که توی المپیک نگاه میکنید رکورد وزن برداری رو برای یک ضرب اگر 225 کیلو باشه یا 300 کیلو باشه، خب شما میگید که بهترین رکوردی که زده شده یه همچین چیزی هستش و اگر من به عنوان یک فرد تازه کار بخوام شروع بکنم، اگر 100 کیلو رو هم بتونم بزنم کار خیلی بزرگی انجام دادم. میخوام مقیاسه رو بهتون بگم. یعنی اگر من اعلام کردم بهترین تریدر دنیا داره انقدر میگیره، شما دنبال اون عدد نباشید. اگر نصفش رو هم بتونید بگیرید کار خیلی بزرگی رو انجام دادید. توصیه میکنم در ترید صبور باشید و رویا پردازی نکنید، چون منطق شما از بین خواهد رفت و با آرامش کامل سعی به تکرار روزهای موفق داشته باشید و بهتر است در خصوص سود یا ضررتان با کسی صحبت نکنید تا تمرکزتان رو از بین نبرید. در ادامه یک تکنیکی هم گفتم خدمتتون که بهتر که با کسی صحبت نکنید به خاطر موضوعاتی که در جلسات قبل و ویدیوهای قبل گفتم. باز کردم بحث سایکولوژی رو که چه تأثیرات منفی میتونه روی فرد داشته باشه و توصیه کردم که تمرکز کنید روی تکرار و چشمتون رو روی همه چی و رویا پردازی ببندید و سعی کنید فقط این کار رو تکرارش بکنید. خب حالا این همه صحبت کردیم، اعدادی که دارن بهترین تریدرها میگیرن چه پروفیت هایی هست و ما اگر چقدر بگیریم چه اتفاقی برای ما میفته و آیا ارزش داره یا نه. قراره در این موضوع و در مورد با این موارد صحبت بکنیم. اول از همه باید بهتون بگم که در حوزه ترید ما یک چیزی داریم به نام پراپ که در آینده من یک ویدیو مفصل در موردش میسازم و پراپ ها هج فاند هایی هستن که تریدر استخدام میکنن به نوعی. یعنی چی؟ یعنی میان یک آزمونی میگیرن از شما. احتمالا این چیزی که دارم میگم برای 90% شما آشنا باشه و خودتون بهتر از من بدونید. پراپ ها یک آزمونی میگیرن و طی اون آزمون 2 ماهه یا 1 ماهه، تو بعضی از پراپ ها 1 ماه، تو بعضی از پراپ ها 2 ماه ازتون آزمون میگیرن و بهتون میگن که ظرف یه مدت مشخصی، حتی بعضی از پراپ ها آن لیمیتد هستن و بازه زمانی براتون مشخص نمیکنن. میگن که شما به محض اینکه 5% 10% پروفیت گرفتید روی اکانت پاس هستید و میتونید ما به شما سرمایه بدیم برای اینکه کار بکنید. این فرصتی هستش که برای تمام تریدرها مهیا هست و شما میتونید از این فرصت استفاده بکنید. اون هج فاند به اون بزرگی و این پراپ ها اومدن عددی رو مشخص کردن که این عدد معیار خیلی خوبی برای شما خواهد بود. پراپ ها تقریبا از شما ماهیانه 5% پروفیت میخوان. برای اینکه شما تبدیل بشید به یک تریدر خیلی خفن این میزان سود کفایت میکنه و برای اینکه وارد یک پراپ بشید و بهتون سرمایه داده بشه این میزان عدد خیلی عدد بالاتری هم هستش و خیلی عدد خوبی هست و شما اگر بتونید این میزان 5% رو 4 الی 5 ماه تکرار بکنید اتفاقای خیلی خوبی براتون میفته. یعنی اگر بتونید 4 ماه 5 ماه، خب بهترش این هستش که 7 ماه 8 ماه بتونید تکرار این پروفیت رو داشته باشید، یعنی ماهیانه 5% بگیرید، 5% سرمایه‌تون. بازم اینجا یک پرانتز باز میکنم که مهم نیست که سرمایه‌تون یک حساب
پراپ 5K باشه یا یه حساب پراپ $1,000,000 باشه. و کسی که این دوره رو ببینه در انتها متوجه میشه که تنها نکته‌ای که فرق بین ترید کردن روی اکانت 5K و $1,000,000 این هستش که اون بخش سایکولوژیش رو بذاریم کنار، یعنی بخش سایکولوژی و روانی بزرگ داره، اون اگر بذاریم کنار فقط بحث محاسباته. یعنی شما اگر روی این اکانت دارید پوزیشنتون رو با 1/100 لات میگیرید و همون پوزیشن و همون میزان سود رو میگیرید، توی اون یکی حساب یه معادل سازی حجم بکنید، با 10 لات روی این یکی اکانت میتونید همون میزان سود رو بگیرید. یعنی هیچ تفاوتی ایجاد نمیشه، فقط باید ریسک منیجمنتتون رو درست بکنید. شما میتونید اتفاق خوبی براتون بیفته بعد 6 ماه یا 5 ماه. چه اتفاقی؟ یه سری پراپ ها هستن توی امارات الان دارن به تریدرهایی که نزدیک 7 الی 8 ماه براشون سوددازی میکنه بحث اقامت و بحث مهاجرتشون رو آسون میکنن. یعنی خیلی راحت شما میتونید مهاجرت بکنید. من فقط یه مورد خاص در مورد امارات صحبت کردم. این اتفاق میتونه توی کشورهای دیگه هم بیفته، توی پراپ‌های دیگه. و البته که متاسفانه به خاطر شرایطی که الان توش هستیم خیلی از پراپ‌های معتبر دنیا با ما همکاری ندارن، اینم بهتون بگم. ولی امیدوارم که هرچه زودتر این شرایط رد بشه و ما بتونیم با پراپ‌های معتبر کار بکنیم. ولی اگر پراپ‌های معتبر هم نباشن، همین پراپ‌های ایرانی و همین پراپ‌هایی که دارن با ایرانی‌ها کار میکنن، اگر بخوایم با همین هم کار بکنیم، بعد از 6 ماه 7 ماه سرمایه‌ای که در دست شماست رو هر 4 ماه الی هر 5 ماه 40% ارتقا میدن و میزان سرمایه بیشتری رو در اختیار شما میذارن برای اینکه شما ترید بکنید. و از اونور قطع به یقین و منطقاً این هستش که شما با سرمایه بیشتر میتونید سود دلاری بیشتر بکنید. میزان درصد باز هم خدمتتون میگم همونه، ولی خب حجم سنگین میشه، 5% شما هم میزان دلاری بیشتری میشه. و تقسیم سود هم توی این پراپ ها خیلی منطقیه و 85% سود برای شماست، تقریبا 15% رو پراپ برمی‌داره. تحت یه شرایط خاصی میزان سود شما حتی بیشتر هم میشه. در مورد با جزئیات پراپ قراره که توی ویدیو در آینده صحبت بکنیم که تمام تجربیات خودم رو و ریزکاریاش رو اونجا قراره در مورد صحبت بکنیم. اینجا در مورد با سود منطقی قراره صحبت بکنیم. پس خیلی از باورهای گرفتن سودهای نجومی از بین میره. این که ما بخوایم در ماه 100% سود بگیریم یه مقدار از منطق دوره و حتی پراپ ها یک سری قانون ها دارن که اگر شما از این سودهای عجیب غریب بگیرید بهتون اون میزان سود رو نمیدن، هیچ پراپ هم ازتون میگیرن، به خاطر اینکه میدونن یه همچین چیزی باعثش اینه که شما ریسک خیلی بدی کردید و اونها دوست ندارن که شما یک تریدر پر ریسک باشید. 5% سود گرفتن معیار و میانه‌ای هستش که خیلی خوبه. ما شرکت‌های خیلی بزرگی داریم. شرکت وارن بافت داره سود سالیانه‌ای که میده، فکر میکنم اگر تقسیم بکنیم ماهیانش رو حساب بکنیم ماهیانه نزدیک به 1.5 الی 2%. فکر میکنم من براتون آمارش رو میذارم برای سال 2024 تا ببینید که میزان سودی که بزرگترین شرکت سرمایه گذاری که برای آقای وارن بافت هست در سال داره چقدر سود سازی میکنه و بدونید که توی بین الملل و توی تریدرهای بزرگ و شرکت‌های بزرگ عددهایی که داره اتفاق میفته چیه. در مورد با بلک راک میتونیم این شاخص رو نگاه بکنیم، بزرگترین شرکت سرمایه گذاری که وجود داره و بلک راک جزو شرکت‌هایی هستش که تقریباً بزرگترین سهام‌های دنیا رو یا بیشترین سهامدارشه یا اینکه مالکشه. و در مورد با آقای ارزم به حضورت اونایی که شاید شما بیشتر بشناسید ایلان ماسک هم میتونیم این آمار رو نگاه بکنیم. من یادم هستش که یک آماری داشتم از ایلان ماسک میدیدم حتی توی یک سال مالیش هم منفی بود. دقت بکنید یک کمپانی به این بزرگی و یک فرد با این همه شرکتی که توش مدیر عامل هستش، فکر میکنم یکی از شرکتاش، حالا اسمش رو نمیدونم دقیقاً کدوم شرکتش بود، حالا یا تسلا بود یا شرکت
فضاییش که مربوط میشه به موشک سازی و ماهواره سازی 1 سال مالی منفی رو گذرانده. یعنی شما میبینید تو شرکت‌های بزرگ حتی در انتهای سال اینا سود هم نکردن. ولی اگر بیایم تو زمینه ترید بخوایم بیشتر صحبت بکنیم، ما یک سایتی داریم که مسابقات بین تریدرهای بزرگ هستش و یک چالنجی هست که اونجا براتون ریتینگ آورده و نشون میده که بهترین تریدرهای دنیا توی بازار کریپتو، توی بازار فارکس، توی بازار فیوچرز هر کدوم رو جداگونه آورده که برای چه سالی چه تریدری با چه میزان سرمایه‌ای و با چه پروفیتی بهتر بوده. اگر نگاه بکنید میبینید که نفر اول مثلا تو کل دنیا توی این مسابقه مثلا تو کل سرمایه‌اش برای کل سرمایه‌اش 200% 300% سود کرده. باز هم تکرار میکنم تو کل دنیا یکی از بهترین تریدرهایی که وجود داره مثلا 300%. نفر دوم نیومده مثلا 290% سود کرده باشه. اختلاف بین نفر اول و دوم خیلی بیشتره و نفر دوم یه چیزی حدود مثلا 150% سود کرده. این آمار برای نفر سوم و چهارم دیگه خیلی میاد پایین و شما میبینید که در مثلا رنک نفر چهارم و پنجم یا ششم تریدر 40% تو کل سال سود کرده. این هم از آمارهایی که داره توی سایت های مختلف بر اساس رقابت ها شکل میگیره. یعنی شما میبینید که با 40% پروفیت سالیانه شما میتونید تو رتبه چهارم یا پنجم باشید، جوایز خیلی خوبی هم میگیرید. پراپ ها این مسابقات رو هم دارن، یعنی اکثر پراپ ها اگر شما برید توی قسمت مسابقاتش دوباره میبینید که اگر مثلا توی یک ماه 20% 30% بگیرید جزو نفرات اول دوم هستید. البته که چون اونجا هزینه پرداخت نمیشه افراد با ریسکای وحشتناک کار میکنن و این مقدار سود میره بالاتر، ولی این قضایا هستش. پس ما داریم میبینیم هم کمپانی‌ها رو، هم تریدرهای تاپ دنیا رو، هم پراپ ها رو داریم میبینیم که اعداد حدود ماهیانه 5 الی 6% 7% داره میچرخه و از نظر من از ماهیانه 2% تا ماهیانه 7% و به بالا جزو تریدرهای خوب به حساب میان و میشه روش کار کرد. شاید اون فردی که ماهیانه 2% میگیره زمان بیشتری نیاز داره تا رسیدن به سود بهتر. منطقی هستش به خاطر اینکه پاس کردن پراپش یه ذره بیشتر طول میکشه، برداشتش هم یه مقدار کمتره، ولی اون 2% رو داره اگر با منطق باشه و قابل تکرار باشه و پلن تحریزی شده باشه برای اون میزان 2%. و یه نکته هم بهتون بگم، تریدری که بتونه 2% بگیره بعد از 6 ماه مطمئن باشید با ارتقا و تکنیکایی که توی این دوره بهش گفته میشه میتونه 2% بکنه 3% و بعد از 1 سال این عدد بیشتر هم بشه. پس اگر دارید 2% سود میکنید ماهیانه یا 3% سود میکنید، فکر نکنید این عدد کمیه و بخواید این عدد رو برسونید به ماهیانه 50% و اتفاقی که براتون میفته این هستش که نمیتونید به مقصد برسید و یه جاهایی حساب رو کال میکنید، به خاطر اینکه هدف گذاری منطقی نیست و شما حتی میخواید از اون رکورد جهانی وزنه سنگین‌تر بزنید، خب یا مصدوم میشید یا خدای نکرده آسیب بد میبینید. اعدادی که دارم بهتون میگم اعداد با رفرنسی هستش که سعی میکنم چند تا از رفرنس ها رو براتون عکس بذارم تا شما هم ببینید. بیشتر میخوایم در مورد این صحبت بکنیم که توی سوشال میدیا اگر میبینید یک فردی برای گرفتن ویو، برای گرفتن کامنت یا اینکه اینتراکشنش بره بالا میاد استفاده میکنه از اعداد سنگین یا میان لایو ترید میذارن که توی یک روز 50% 60%، این اعداد منطقی نیستن. اینجا یه پرانتزی باز بکنم و بعد خدمتتون بگم که یه سری اعداد بالاتر هم وجود دارن و این اعداد منطقی هستن. دیده میشه اساتید خیلی حرفه‌ای میان تو بازه‌های زمانی کوتاه سودهای خیلی زیادی میگیرن. یعنی اگر من بخوام صحبت‌های خودم رو بکنم، پس مثلا این فردی که 20 سال تریدر، 25 سال تریدر یا 30 سال تریدر این داره اشتباه میکنه؟ نه. ببینید
این عزیزانی که سودهای خیلی خوبی میگیرن، مثلا این که میان توی 10 روز حسابشون رو دوبل میکنن، یا مثلا توی 1 ماه میان یک سود 200-300% میگیرن، یا توی یک پوزیشن بعضا دیده میشه که یه سری اساتید بین المللی میان حسابشون رو دوبل میکنن. اینا چه کار میکنن؟ اینا تکنیک هایی رو دارن استفاده میکنن، پلن مدیریت سرمایه‌ای رو دارن استفاده میکنن که خیلی قویه. اگر بخوام مثلا چند تا نمونهش رو بهتون بگم تا شما متوجه بشید که منظور من چیه و اینها دارن از چه تکنیکی استفاده میکنن. ببینید به طور مثال آقای ایف توی یکی از تریدهاش که روی نفت بود و پوزیشنش یه چیزی حدود 6 ماه باز بود، 6 الی 7 ماه، حسابش رو 3 برابر یا 4 برابر کرد. چجوری؟ خب ببینید توی یک اتفاق وقایعی که توی اون زمان افتاد، نفت به شدت ریزش کرد و رسید به یک محدوده تقاضای خیلی خوب و به صورت استثنایی آقای ایف وارد یک معامله‌ای شد که میدونست این اگر قرار باشه بره و صعودی بشه، قراره که یک بازه 7-8 ماه ما روند صعودی رو داشته باشیم و اومد یه ریسکی رو کرد با یک میزان ریسک، یعنی حد ضرر منطقی، و تونست با اون یه دونه تریدش 7 الی 8 برابر اکانتش رو رشد بده. این قضیه قابل رخداد هست و توی ترید میتونه اتفاق بیفته، ولی بدون برنامه نیست. ببینید در حال حاضر آقای پاول و سیاست‌های ترامپ این هستش که ما بخوایم نرخ بهره رو چیکارش بکنیم، کمش بکنیم. روی 4.5% یا 5% بود، میخوام بیارنش روی 1%. یعنی ترامپ هم خیلی داره فشار میاره، حتی پیشنهاد این رو به کنگره داده که حتی پاول رو تغییر بده برای اینکه بخواد نرخ بهره رو با سرعت بیشتری کاهش بده. و از اون ور اومده یه سری تعرفه ها آورده برای واردات و صادرات و سیاست هایی رو اتخاذ کرده برای اینکه شاخص DXY رو به شدت نزولی بکنه. خب این قضیه رو فکر میکنم من از 1 سال پیش میدونستم. به خاطر چی؟ به خاطر سخنرانی‌هایی که ترامپ داره میکنه، به خاطر دیدگاهی که داره پشت سر هم مطرح میکنه. و خب وقتی این قضیه مشخص هست و یورو یا پوند یا طلا میرسه به یک محدوده تقاضای خیلی خوبی و شروع میکنه به یک اسپایک بزرگ زدن و فاصله گرفتن از اون ناحیه، من میدونم که طلا قراره که حداقل تا 2 سال آینده صعودی باشه. چرا؟ چون ما یه سری جنگا رو داریم. از کجا میدونم جنگا رو داریم؟ به خاطر اینکه تحرکات داره دیده میشه. بعدم متوجه میشید که از روی بازارهای مالی میشه اینها رو تشخیص داد. یا کریپتو قراره که یه فصل خیلی خوب صعودی داشته باشه. اینها رو تکنیکایی هستش که با رشد فردیتون توی بازار ترید میتونید بهش برسید. حالا اگر توی این موقعیت‌های به خصوص اومدید پوزیشن هایی رو گرفتید که حسابتون رو رشد اساسی داد، باز هم میگم این پشتش علم و تکنیک و منطق خوابیده. یکی از روش‌های این عزیزان و این اساتید این هست، یعنی میان با این روش این کارو میکنن و وقتی که مثلا GDP و نرخ تولید ناخالص یک کشوری مثل امریکا که بعد از فکر میکنم چند دهه توی 2 ماه گذشته منفی اعلام شد، خب من تریدر یا من شهروند میدونم که قرار نیست نرخ تولید ناخالص امریکا منفی بمونه، پس قراره رشد بکنه. یعنی اگر شاخص S&P یا شاخص داو جونز نزول کرده، این نزوله صرفاً پولبکه و قرار نیست ادامه دار باشه. پس هر ریزشی رو وای میستم تا برگرده. البته که بازم میگم مدیریت سرمایه حتما رعایت میشه. با این تکنیک ها میشه سودای خوبی گرفت که اگر شما هم بتونید بگید نوش جونتون، ولی این رو بدونید که منطق 100% پشتش هست. یه تکنیک دیگه هم که اساتید استفاده میکنن این هستش که من بارها دیدم، از استادای خودم هم دیدم و تکنیک خیلی قشنگه. این عزیزان میان اسکلپ میکنن و یک حساب خیلی کوچیک رو برای خودشون برمیدارن، یک حساب $100 $200 برمیدارن و $100 بعد $200 برای اون اساتید تقریبا پول خورده. شاید $100 به پول الان 9 میلیون تومان بشه و یه پول قابل توجهی باشه در زمانی که حقوق پایه کارگری فکر میکنم الان باید 15 تومان باشه اگر اشتباه نکنم.
9 تومن عدد قابل قبولیه، یعنی 9 تومن عدد کمی نیستش اگر بخوایم بگیم. و اینها میان $100 که براشون اصلا پول خورد حساب میشه رو ور میدارن و شروع میکنن به ترید کردن به سبک اسکلپ و $10 ریسک میکنن. باز هم میگم $10 با یک اکانت $100 10% شروع میکنن به ریسک کردن. تکنیک خیلی قویه، فرد تریدر خیلی باید توانا باشه. صرفا بابت این دارم بهتون میگم که دیدتون باز بشه که بدونید اونو دارن چیکار میکنن، وگرنه به هیچ عنوان تا 3 سال سمت همچین قضایایی نرید، به خاطر اینکه کار خیلی سختیه. و این عزیزان میان $10 سود میکنن، با ریوارد 2 هم اگر حساب بکنید توی هر ترید اکانت رو 20% رشد میدن. ولی یادتون نره که میزان سرمایه که آوردن اگر کلش هم کال بشه عین خیالشون نیستش. و با این تکنیک میان ظرف 7 روز الی 8 روز اکانت رو چند برابر میکنن، یعنی یک اکانت $100 رو تبدیل میکنن به یک اکانت $5000 یا $10000. و تکنیکشون یه مقدار به خصوص هستش، شاید یک جای در موردش صحبت کردم و این قضیه رو باز کردم که بهش میگن کامپاینینگ و مرکب سازی از تکنیک های رشد سرمایه مرکب استفاده میکنن. چند تا تکنیک دیگه هم هستش که مربوط میشه به سیستم مدیریت سرمایه. پس اگر دیدید تریدر حرفه‌ای داره این کارو میکنه، فکر نکنید که این داره ریسک عجیب غریب میکنه. مطمئن باشید سالها تجربه و سالها برنامه‌ریزی پشت این قضیه خوابیده و خودم هم دوست ندارم بیشتر از این در موردش صحبت بکنم، چون که یک مقدار میتونه خطرناک باشه. متاسفانه 10 قسمت ضبط میشه در مورد با مدیریت ریسک، ولی یک پرانتزی ما باز میکنیم که در مورد این صحبت میکنیم که میشه با یه سری تکنیک‌ها این کارو کرد. همه این یه تیکه رو بهش توجه میکنن. ایشالله بعد 4 تا 5 سال تجربه و به شدت تمرین بالا بتونید این تکنیک ها رو انجام بدید، ولی الان شاید وقتش نباشه. صحبت کردیم در مورد هدف گذاری توی این ویدیو که حتما هدف گذاریتون رو منطقی بکنید. اگر دارید منطقی به این فکر میکنید که قراره برای اینکه یک پراپ رو بگیرید، برای اینکه بخواید مهاجرت بکنید، برای اینکه بخواید از یک سرمایه گذاری و از یک شرکتی سرمایه بگیرید، قرار هستش که ماهیانه 4% سود بگیرید، پلنتون رو میتونید بر اساس اون 4% ماهیانه پیریزی بکنید. و اگر ما بخوایم 5% یا 4% ماهیانه سود بگیریم، میتونید یه تقسیم بکنید ببینید که هفته چند درصد برای شما کفایت میکنه و اگر توی یک روز 1% سود کردید میدونید تشخیص بدید و معادله سازی بکنید که اون 1% چقدر از مسیر رو طی کرده. اینجوری میتونیم به صورت تاپ داون آنالیز از بالا به پایین میتونیم طرح ریزی بکنیم، یعنی بیایم مقصد مشخص بکنیم و طبق مقصد بیایم مبدأ رو مشخص بکنیم. میتونیم تعداد ترید روزمون رو در بیاریم، میزان سود روزمون رو در بیاریم، میزان ریسک تریدمون رو به دست بیاریم و تمام المان‌های فنی که قراره از اینجا به بعد بیشتر در موردش صحبت بکنم. امیدوارم که از دیدن این ویدیو هم استفاده کرده باشید و براتون مفید بوده باشه. اگر دوست داشتید لایکاتون نره، لایک کردن شما به من کمک میکنه و اگر میتونید این ویدیو و این دوره رو به دوستانتون معرفی بکنید. پرسود و پربرکت باشید. روز خوش.